این رفتن در مسجد اونا ایرادی نداره، اما مواظب باشید که وقتی که سجده میکنید بر سنگ سجده کنید، یا بر خاک سجده کنید، یا بر کاغذ سجده کنید، یا بر بوریا سجده کنید. مساجد جماعت مخالفین اونجا عموما موکیته یا قالینه، بر موکیت و فرش اینا سجده کردن سجده شما باطل می شود. این یکی. مگر کسانی که در افغانستان هستن، اونجا از تقیه شدید طالبان، مثلا در خوابگاه هستید شما یا یک جای همسایه شما مسجد طالبانه، اونجا دیگر سنگ و کاغذ چیزا نمیتونی بگذاری، اونجا میتونی بر پشت دست اینجا اگه سجده کنی ایراد نداره. خب این از سجده. دوم این که اقتدای به جماعت نکنید، یعنی شما اون اقتدا در نیت شماست. یعنی من اگر امام جماعت شرعی باشه، شیعه اثنا عشری باشه، آدم عادل و با تقوا باشه، من نیت پروردگار من پشت سر این امام جماعت 2 رکعت نماز صبح را به جماعت میخوام قربتا الی الله. این نیت اقتدا کردم. وقتی نیت اقتدا میکنم پشت سر امام جماعتی که امام جماعت شرعیه، شیعه اثنا عشری، صحیح العقیده، آدم خوبیه، اون وقت حمد و سوره را نمیخوانم. حمد و سوره را او میخواند، من گوش میکنم. بقیه نماز را من خودم میخوانم. بقیه مثلا رکوع رفتم سبحان ربی العظیم و بحمده، بلند سمع الله لمن حمده، الله اکبر، سجده رفتم سبحان ربی الاعلی و بحمده، نشستم الله اکبر، تشهد، سلام، همیشه میخوانم. حمد و سوره را نمیخوانم. خب این اون جایی که امام جماعت آدم خوبیه. امام جماعت اگر مسجد مثلا عمریا رفتیم، اونجا نیت اقتدا نمیکنم. خب اما اونا نماز میخوان، میگن الله اکبر بس یواشکی که کسی هم نشنوه. میگم خدای من نماز چی میخوانم؟ نماز فرادا میخوانم. جماعت اینا رو من باطل میدانم، اما چون مجبوریه دیگر، الان همسایه هستیم، مجبورم من نماز بخوانم با اینا. خدایا من نماز فرادا میخوانم. خب نماز فرادا که خواندم، حمد و سوره را خودم میخوانم یواشکی، مزاحم اونا نشم، صدای بلند نه، صدای یواشکی بسم الله الرحمن، کسی هم نمیشنوه، یواشکی کسی نمیشنوه میخوانم. رکوع اونا که رکوع رفت با اونا رکوع میرم، اونا که رکوع سر بلند کرد سجده رفت با اونا هماهنگ، مثل گویا اصلا کسی نمیفهمه که من نماز جماعت نمیخوانم. همه که فکر میکنم من با اونا نماز جماعت میخوانم، اما من نماز من فرادا هست. خب اگر یک وقتی اون آخوند عمری مثلا سوره بسیار طولانی خواند، یک سوره میخوانه که ما قل الله احد بلدیم، انا انزلنا بلدیم، از اون بیشتر من بلد نیستم، او تا که من تا قل الله احد تمام میکنم اون تازه سوره رو شروع کرده، او 5 دقیقه دیگه سوره میخونه. در این صورت مثلا سوره من که تمام شد، من صبر میکنم، رکوع نمیرم تا زمانی که رکوع نرفتم من تسبیح میگم سبحان الله، الحمدلله میگم لا اله الا الله میگم سبحان الله، تا زمانی که رکوع بره، اون زمان با هم رکوع میریم. اون زمان تا دیگر بقیه نماز با اونا میخوانیم دیگر، یعنی هماهنگ با اونا میخوانم، اما نماز من فرادا هست، نماز من فردیه، نه نماز جماعت. اونا هم که سلام داد منم سلام میدم و این نماز من درسته، صحیحه.